هنگامی که بمب خوشه‌ای پرتاب می‌شود، محفظه‌ای پر از بمب‌های کوچکتر را آزاد می‌کند، در حالی که فرود می‌آید بدنه در هوا باز می‌شود و این بمب‌ها در یک منطقه وسیع پراکنده می‌شوند. هر کدام به فیوز و بار انفجاری مجهز هستند که با برخورد به زمین منفجر می‌شوند و باعث انفجارهای متعدد در شعاع بزرگ می‌شوند. اما همه آنها فوراً منفجر نمی‌شوند. تعداد زیادی از آنها منطقه وسیعی را مینگذاری می‌کنند. فالو کن، اطلاعاتتو بیشتر کن.